سلام به تک فیلم داشتنی خوش اومدین به ویدیو. امروز یه آنباکس خفن آوردم براتون. آنباکس گوشی فوق العاده خفن و جذاب. امروز آنباکس آیفون 13 پرو مکس رو داریم. حتما این ویدیو رو تا آخر ببینیم. قبل هر چیزی حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، اینستاگرام و بقیه سوشال میدیا هم فالو کنید. لینک همشون رو توی دیسکریپشن گذاشتم. بریم سراغ آنباکس. بریم. روی خود جعبه مثل مدل های قبلی عکس خود گوشیه. دور و بر جعبه هم چیز خاصی نیست. یه چیز که توی باکس این گوشی تغییر کرده اینه که دیگه اون پلاستیکی که جعبه رو باهاش بسته بندی میکردن نیست، ولی به جاش دو تا کاغذ اونور جعبه گذاشتن که باید بکشید تا باز بشه. توی باکس مثل همیشه اول خود گوشی رو میبینیم توی رنگ آبی که فوق العاده است. فعلا میذاریمش کنار. توی باکس دفترچه راهنمای استیکرها به در نخور اپل و سوزن سیم کارت و یک کابل تایپ سی به لایتنینگ. چیز دیگه توی جعبه نیست. بریم یه نگاه اولیه به مشخصاتش بندازیم. قاب پشتی شیشه است، فریم دور استیله. توی قاب پشتی دوربین خیلی بزرگتر شده و یکم بیرون زده تر هم شده. نوع نمایشگرش سوپر رتینا XDR OLED، اندازه 6.7 اینچه و هیچ تغییری نسبت به اندازه آیفون 12 پرو مکس نکرده، ولی توی این گوشی رفرش ریتش 120 هرتزیه که توی آیفون 12 پرو مکس 60 هرتزی بود و اینش خیلی بهتر شده. و یه تغییر دیگه توی صفحه نمایش، نصب بالا یکم کوچیک‌تر شده وگرنه هیچ تغییر دیگه ای نکرده. زیر گوشی درگاه لایتنینگ، اسپیکر، میکروفون، لبه سمت راست دکمه پاور، بالا گوشی میکروفون دیگه است، لبه سمت چپ دکمه سایلنت و ویبره و کم و زیاد کردن صداست و خشاب سیم کارت. ظرفیت باتریش 4373 میلی آمپره. پردازندش A15 بایونیکه که توی آیفون 12 پرو مکس A14 بایونیک بود. رابط کاربریش هم iOS 15 است. اینم از این ویدیو. اگه خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، اینستاگرام و بقیه سوشال میدیا هم فالو کنید تا ویدیو دیگه. پیس.